امشب در 24 نگاه نگران تهران و مسکو به توافق صلح آذربایجان و ارمنستان در واشنگتن. چشم‌اندازی تازه برای قفقاز با میانجیگری ترامپ، دالان زنگزور در کانون این توافق تاریخی. انتشار جزئیات تازه از نقش کماندوهای ایرانی موساد در حمله اسرائیل. گزارش رسانه آمریکایی میگه این کماندوها نیمی از موشک‌های بالستیک ایران رو نابود کردند. و انتقادهای گسترده از تصمیم دولت اسرائیل برای اشغال کامل غزه. شورای اروپا میگه این طرح باید بازنگری بشه. نتانیاهو گفته هدف اصلی تشکیل یک دولت صلح طلبه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. امروز در کاخ سفید جمهوری آذربایجان و ارمنستان یک توافقنامه صلح تاریخی با وساطت ترامپ امضا می‌کنند. یک مقام ارشد شورای امنیت ملی کاخ سفید گفته این توافق که در چارچوب پروژه دالان زنگزور امضا میشه نه فقط برای این دو کشور بلکه به نفع کل منطقه است که به گفته او با رهبری ترامپ امن‌تر و موفق‌تر میشه. آرش علایی از کاخ سفید به ما پیوسته. آرش، توافقی بسیار مهم هست، نقش آمریکا عملاً بسیار پررنگتر شده. این چه معنایی خواهد داشت برای کل منطقه قفقاز جنوبی و بازیگران مهمی مثل روسیه و حتی جمهوری اسلامی؟ خب یک مقام ارشد شورای امنیت ملی کاخ سفید امروز به خبرنگاران گفتش که با این حرکت یک توافقنامه صلحی امضا می شود بین دو کشور که 30 سال است که دو کشوری که در حال جنگ هستند امید نداشتن این توافق صلح رو بتوانند اجرا کنند. مسئله اصلی این است که قبلا محور این توافقات زیر دست روسیه بود، محل نفوذ روسیه بود. قفقاز و اون منطقه آذربایجان و ارمنستان اینا همه جمهوری هایی بودند که از شوروی سابق جدا شده بودند و وقتی این جنگ اتفاق افتاد جمع شدن در کشور بلاروس در شهر مینسک یک توافقنامه با هم دیگه نوشتن که هیچ وقت تقریبا اجرایی نشد. حالا اینجا کاخ سفید میگوید اون توافق دیگه که لم یکن است و توافق مینسک کاملا دیگه اعتبارش از بین رفته است. توافق جدید در کاخ سفید است و اتفاقی که دارد میافتد این است که آقای ترامپ چندین هفته است بدون که به مطبوعات بگویند اینجا کاخ سفید در حال مذاکره بوده است با رئیس جمهورهای هر دو کشور. وقتی داستان مسئله اقتصادی رو گذاشته است جلوی میز، همین دالان زنگزور رو که شما گفتید، ارمنستان حاضر شده است که دیگه این دالان رو که مدت‌ها بسته باز کند. وقتی باز کرده ارمنستان جا باز شده است برای اینکه توافق بین دو طرف صورت بگیرد. تا حالا هر چی بیزنس بود اگر می‌خواست تجارت انجام بشه از طریق ارمنستان یا آذربایجان برود به اون منطقه باید میومد یا از تو ایران رد میشد یا از تو روسیه رد میشد. الان زنگزور باز بشود از اون وسط میتواند عبور کند و کاخ سفید به ما گفته است از 10 شرکتی که قول دادن برای اینکه بخوان گسترش این پروژه رو قبول کنن 3 تاشون آمریکایی هستن. من از فیلمبردارم میخوام که یه خورده بیاد نزدیکتر بشود به من که بهتون نشون بدیم که این دور و بر ما چه خبر است. اگر نگاه بکنید الان از اون سمت اگر نگاه بکنید خبرنگارایی رو میبینید که همه منتظرند اونجا که رئیس جمهوری آمریکا بیاید و تحویل بگیرد دو رئیس جمهوری ارمنستان و آذربایجان رو. جایی که سمت چپش در واقع و سمت راست ما جایی که همونجا میبینید اتاق بیضی کاخ سفید از درش هم باز هست. افسران ارتش تشریفات هم اونجا جلوش ایستادن و منتظرن. پرچم‌های آذربایجان و ارمنستان هم میبینیم. البته پرچم ارمنستان رو فعلا فقط میبینم، پرچم آذربایجان رو هنوز نمیبینم و قرار است که بعد از اون بیاین اینجا و بخشی که شما میبینید این جلوتر ماست که همونجور که میبینید گروه تشریفات هست که منتظر است که بخواهد شروع کند به زدن مارش و سرود و داستان رو بخواهد اجرا کند. سمت چپ اون هم بالاتر همونجوری که اگه بتوانند نشون بدد فیلم بردار ما گروه تشریفاتی است که قرار است که قبول بکند که اون تیکه‌ای که وقتی وارد میشوند رؤسای جمهور ارمنستان و آذربایجان اونجا باهاشون همراهی بکنن بیارنشون تا دم در اتاق بیضی و جایی که قرار است آقای ترامپ اونجا تحویل بگیرد. منتظر هستیم. قرار بود ساعت 2:30 اتفاق بیفتد، به نظر میاد یه چند دقیقه دیرتر شده است. هنوز اینجا هستیم منتظر این هستیم که بخواهیم از دو رئیس جمهور در واقع آقای ترامپ بازدید بکنه و مسئله اصلی هم همونجوری که گفتی این است که کاخ سفید با یک حرکت
اون داستان محل نفوذ جمهوری اسلامی و روسیه رو تغییر داده است. الان آمریکا می شود شریک اقتصادی اول ارمنستان. الان ارمنستانی که مدت‌ها اقتصادش کوچک میشد، تقریباً لندلاکت بود، یعنی زمینش قفل شده بود بین آذربایجان و کشورهای دیگه، یه راهی پیدا می‌کند برای تجارت. خیلی در واقع اون اینکه بخواد بر روی کشورهایی مثل جمهوری اسلامی و روسیه حساب بکند خیلی کمتر می‌شود و باعث می‌شود نفوذ کاخ سفید در منطقه قفقاز به شدت افزایش پیدا بکند. ممنونم از تو آرش علایی در کاخ سفید، جایی که انتظار داریم همطور که پرچم هم در جلوی در دیدید نخست وزیر ارمنستان تا دقایق دیگه ظاهر بشه و بعد از اون هم احتمالاً رئیس جمهوری آذربایجان الهام علیوف. دوباره احتمالاً به تو باز خواهیم گشت. آرش علایی در کاخ سفید، ممنونم از تو. پیمان تازه میان آذربایجان و ارمنستان در کاخ سفید با میانجیگری دونالد ترامپ موجی از واکنش‌ها رو در منطقه برانگیخته. از نگاه تهران و مسکو این توافق فراتر از یک آتش‌بس اونها توافق رو بخشی از طرح نفوذ واشنگتن در قفقاز جنوبی و تغییر معادلات ترانزیتی در منطقه میدونن. علی خامنه‌ای پیشتر مسیر موسوم به دالان زنگزور رو به ضرر ارمنستان دونسته بود و به مخالفت تهران با هر کریدوری که به گفته او تمامیت ارضی این کشور رو تهدید کنه اعلام کرده بود. مسیری که نگرانی‌های امنیتی و اقتصادی دو کشور رو تشدید میکنه. شایان سمیعی، کارشناس امنیت ملی از استودیو ما در واشنگتن، و احمد بخشیده، استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ماست. آقای بخشیده، با شما شروع میکنم. برای آذربایجان میفهمم، برای ایالات متحده میفهمم، ولی برای ارمنستان در این توافق چه چیزی وجود داره؟ با درود خدمت شما. خب برای ارمنستان اولویت امضای معاهده صلح. اینجا میتونیم دو گزینه رو تصور بکنیم، یا توافقی که در مورد عادی‌سازی روابط دو جانبه رو در بر بگیره، یا یک دادداشت تفاهمی که بتونه در اون قید بشه که باکو و ایروان بعد از حل همه مشکلات خودشون به معاهده صلح رسیدن. خب طبیعتاً برای باکو هم مهم هستش که ترکیه رو به دریای خزر و اروپا رو به آسیای مرکزی متصل بکنه و یک قطب منطقه‌ای تبدیل بشه، و البته خب علایق ایالات متحده رو هم دیده، تلاش میکنه که اون رو محقق بکنه. اما من فکر میکنم که دشواره که بخوایم این رو یک معاهده صلح تمام عیار درباره اون صحبت بکنیم، به خاطری که ارمنستان و آذربایجان هنوز مسئله علامتگذاری مرزهای خودشون رو در بخش بزرگی از اون حل نکردن. من فکر میکنم که یک زاویه مهم دیگر هم داره و اون این هستش که آقای ترامپ که توی 7 ماه گذشته موفق نشد دستاوردی در حوزه سیاست خارجی داشته باشه، تلاش میکنه که از این مسیر در واقع یک بخش برای غرورآفرینی خودش در سیاست خارجی دنبال بکنه. اما پرسش مهم این هستش که آیا این توافق میتونه استمرار داشته باشه، به ویژه بعد از این که خود آقای ترامپ دیگه در مسند قدرت نباشه و فضای بازی تغییر بکنه، چه در منطقه و چه در بعد فرامنطقه‌ای. آقای سمیعی، برای تهران این به چه معنایی خواهد بود؟ میدونیم که خامنه‌ای مخالفت زیادی داشت و به طور سنتی هم در این دعوای بین ایروان و باکو بیشتر به سمت ارمنستان همیشه گرایش داشته ایران. با باز شدن این کریدور و حالا نقشی مهم که ایالات متحده داره بازی میکنه، چقدر موقعیت ایران در اونجا تضعیف خواهد شد؟ با عرض ادب حضور شما جناب فرزاد بسیار گرامی، دوست خوبم جناب بخشیده و مردم عزیز ایران. ببینید این یک دو سرباخت برای جمهوری اسلامی خواهد بود، برای اینکه ایالات متحده داره نشون میده که بدون حتی شلیک یک دونه گلوله هم آمده و در منطقه قفقاز خودش رو جانشین کرده و از یک طرف روسیه رو کیشومات کرده، از یک طرف دیگر هم اون توانمندی زورآزمایی جمهوری اسلامی رو ازش گرفته که هیچ، و ضمناً اجازه ای رو هم داده به کشورهایی مانند ترکیه و آذربایجان که راه مسیر همواری به آسیا داشته باشن. و ضمناً این رو هم فراموش نکنیم که کشوری که عضو ناتو هم هست الان توانمندی خیلی برتری در مرزهای شمالی جمهوری اسلامی داره و جمهوری اسلامی دقیقاً در حقیقت از بین رفته حساب میشه. علی خامنه‌ای علاقه‌ای نداشت که همچین چیزی اتفاق بیفته، اما خودسری‌ها و خودرأیی‌های ایشون بوده که کار رو به اینجا الان رسونده. آقای بخشیده، برای آذربایجان به خصوص باز شدن این کریدور
چه نقشی میتونه ایفا بکنه، به خصوص برای کشوری که دو پاره است، یعنی دست کم یه بخشش به سرزمین اصلی ارتباط مستقیم نداره. چقدر میتونه شرایط رو به خصوص در نزدیکی مرزهای ایران برای آذربایجان تغییر بده؟ آقای سمیعی، بخش در واقع اون استحکاکی که میتونه ایجاد بکنه با روسیه و جمهوری اسلامی رو خب طبیعتا توجه داشتن و همین موضوع میتونه در واقع حجم مبادلات اقتصادی آذربایجان با روسیه رو شاید بتونیم بگیم که تحت تاثیر قرار بده. ولی از سمت دیگه خب طبیعتا باکو به دنبال این هستش که یک کریدور بزرگی رو رقم بزنه که مهمتر از اون نقش ترکیه رو بسیار پررنگ میکنه و خب طبیعتا علاقه‌مندی ایالات متحده رو هم خیلی جدی داره در نظر میگیره. توی پررنگ بودن نقش ترکیه که همونطور که آقای سمیعی هم گفتم به عنوان یک عضو ناتو باید این رو توجه داشته باشیم که اساساً تابستون امسال وقتی که ایالات متحده اومد توجه خودش رو به بحث کریدور زنگزور که خب اساس این توافق میتونیم بگیم کریدور زنگزور هست، اینکه بخوایم بگیم یک توافق صلحی بین باکو و ایروان انجام شده. خب این رو آقای تامباراک سفیر آمریکا در ترکیه اعلام کرد و گفتش که واشنگتن آماده است که کریدور زنگزور رو برای مدت 100 سال بیاد و اجاره بکنه و خب این میدلیست هم گفتش که این ابتکار عمل از سوی ترکیه مطرح شد و خب حالا شرکت‌های خصوصی آمریکایی میخوان به عنوان ضامن اون رو انجام بدن. اما به هر حال جمهوری آذربایجان با این اقدامی که انجام داد میتونیم بگیم که کارگزار ترکیه هستش و طبیعتاً نقش مهم رو ترکیه ایفا میکنه، اگرچه خب جمهوری آذربایجان هم به حمایت از ترکیه و همینطور پشتیبانی ایالات متحده تلاش داره که نقش بالادستی رو در قفقاز ایفا بکنه. آقای سمیعی، باکو، جمهوری آذربایجان به شکل فزاینده‌ای به نظر میرسه که گرایشش از روسیه بیشتر به سمت غرب هست. حتی میبینیم با اسرائیل هم روابط بسیار نزدیکی داره، با ایالات متحده الان نزدیکتر شده، ولی میدونیم بسیاری از این کشورهای سابق اتحاد جماهیر شوروی همیشه نگاه مسکو به اونها بوده، از گرجستان بگیری تا همین الان در اوکراین که جنگ در جریان هست. چقدر برای باکو واقعا این معادله میتونه خطرناک باشه اگر روسیه واقعا ناراضی باشه و بخواد مشکلی ایجاد بکنه برای آذربایجان؟ ببینید احتمال خطرش وجود داره، اما آذربایجان داره روی چه ریسکی حساب میکنه که ایالات متحده حداقل گفته ما برای 100 سال میخواییم در اونجا حضور داشته باشیم و مدیریت اون منطقه رو داشته باشیم. یعنی در حقیقت داره حساب میکنه روی اینه که آقای پوتین با تمام گرفتاری هایی که داره و به ویژه این مسئله حالا نزاع با اوکراین که یکی دیگر از چیزهایی است که آقای ترامپ میخواد اون رو فشار وارد بکنه که پوتین رو مجبور به یک حداقل صلحی بکنه، این رو هم دارن ازش استفاده میکنن. جمهوری آذربایجان به نظر من داره از روی حمایت امریکا و حمایت پشت صحنه‌ای اسرائیل، چون جمهوری آذربایجان غافل نباشیم که انرژی و نفت مورد نیاز اسرائیل رو هم داره تامین میکنه، پس روی توانمندی‌های اسرائیل از یک طرف و روی توانمندی‌های اقتصادی و نظامی و کاربردی ایالات متحده از سوی دیگر داره حساب میکنه و فکر میکنه حتی اگر هم معضلی براش با روسیه ایجاد بشه امریکا میتونه به کمکش بیاد. آقای وخشیته، در تصویر بزرگتر این چقدر میتونه به جنگ روسیه و اوکراین روش تاثیر بذاره و موقعیتی که الان مسکو داره در چانه زنی هایی که ممکنه خیلی به همین زودی ها در امارات متحده عربی با آمریکایی ها داشته باشن؟ بله، توجه داشته باشیم که احتمالاً ما در هفته آینده مذاکرات، یعنی در واقع گفتگوی دیدار مستقیم بین رؤسای جمهور روسیه و آمریکا رو خواهیم داشت و خب امروز در کرملین هم گفتگوهای داغی بود، حالا هم بین آقای پوتین و آقای لوکاشنکو و آقای پوتین با نخست وزیر هند با همتای چینی خودش و به نظر میرسه که به دنبال حل و فصل جدی بحث اوکراین هستن. همونطوری که آقای شی جی پینگ هم دیروز گفتش که ما الان در نقطه طلایی هستیم که اتفاق میفته اینجا هستش که به نظر میرسه توافقی بین روسیه و آمریکا هم حالا بتونیم بگیم تلویحی یا نانوشته
رخ داده. از این جهت امروز من فکر نمی کنم که روسیه تهدیدی رو ایجاد بکنه در منطقه قره باغ، اگرچه که اتفاقی که داره میفته ناخوشایند هست هم برای روسیه هم برای ایران، ولی اینکه بخوان بی‌نظمی رو ایجاد بکنن من بعید میدونم. اما نکته‌ای که وجود داره و قسمت ابتدای صحبتم عرض کردم این هستش که آقای ترامپ درسته که داره از یک معاهده صلح صحبت میکنه که البته خود این معاهده صلح مشخص نیست که حل و فصل تمام موضوعات هستش یا فقط بحث زنگ زور که مشخصا ظاهرا بحث زنگ زوره، اما به طور بنیادی نیومده این موضوع رو حل و فصل بکنه و از این جهت اون چیزی رو که حالا طرفین با ارمنستان و آذربایجان علاقه‌مند هستن بشنون رو داره به اونها ارائه میده. بنابراین این خیلی نمیتونه حل مشکل زیربنایی باشه و میتونه در آینده نزدیک دوباره ریشه های اختلاف اونها در ابعاد مختلف ظهور بکنه. آقای سمی، من در مورد کم و کیف این کریدور زنگزور که از نظر حقوقی قلمرو کدام یکی از این دو کشور خواهد بود یا خواهد شد خیلی مطمئن نیستم، ولی اگر واقعا عملا کنترلش در دست آذربایجان باشه برای ارتباط سرزمین اصلی به نخجوان، آیا این به این معنا نیستش که ایران عملا هم مرزیش رو با ارمنستان از دست خواهد داد؟ دقیقاً به همین معنا خواهد بود. یعنی ببینید در حال حاضر من فکر میکنم اصلاً علاقمندی آقای ترامپ برای ایجاد یک همچین مسئله‌ای و یک همچین ماجرایی امروز این هست که یه مقدار بیشتری روی جمهوری اسلامی هم حتی فشار بگذاره و بنده صمیمانه بر این باور هستم که اتفاقا روی آقای پوتین هم میخواد فشاری رو بگذاره که بگه ببین من در تمامی این منطقه حضور دارم، اون جایی که در یک زمانی در اتحاد جماهیر شوروی حیات خلوتشون محسوب میشد. پس بنده بر این باور هستم که آقای ترامپ علاقه ای داره که از یک طرف به جمهوری اسلامی هشدار بلا شکی بده که بگه ما در اینجا هستیم و راه عبوری شما به قفقاز و به اروپا رو در حقیقت در دست میگیریم، پس تمام رفت و آمد شما تحت کنترل ما خواهد بود. و دوم به روسیه هم بگه که ما اینجا حضور داریم و اگر شما فکر میکنی که بخوای با آذربایجان هم اون چه که با اوکراین داری میکنی رو انجام بدی، سخت در اشتباهی. ممنونم از هر دو شما آقایان شاهین سمی کارشناس امنیت ملی از استودیوی دیگر ما در واشنگتن و احمد بخشیده استاد دانشگاه دوستی ملل روسیه از مسکو با ما. تا فرصت کوتاهی داریم اجازه بدید دوباره کوتاه به کاخ سفید هم برگردیم. آرش علایی از اونجا دوباره به ما پیوسته. آرش، گمان میکنم هر لحظه انتظار داریم که نخست وزیر ارمنستان وارد بشه. روزی بسیار تاریخی است طبیعتاً، به خصوص برای رهبران دو کشور آذربایجان و ارمنستان. درست، همین تصویری که الان دارید میبینید در گیرندهان تون اختصاصی ایران اینترنشنال است، دوربین ماست که به سمت گیت دروازه اصلی کاخ سفید است. من بیرون ماشین‌های پلیس رو میبینم که جمع شدند و ماشین‌های تشریفات هنوز همونجور که میبینید گارد تشریفات پرچم‌ها رو بالا نگه داشته است، پرچم‌ها افراشته و بالان به احترام نخست وزیر ارمنستان که همونجور که شما گفتید باید حدوداً 15 دقیقه پیش وارد میشد. خیلی هم راهی نیست از اون ساختمان بلر به کاخ سفید. در دروازه هم حدوداً 10-15 دقیقه ایست باز است، ولی هنوز منتظر این هستیم که ایشون بیاید. من در پشت سرم هم میبینم اونجا، اگر فیلم بردار ما نشون بدهد، هنوز همه خبرنگاران منتظر هستند. فرداد ما یه خورده زرنگی کردیم اومدیم اینجا زیر سایه درخت موندیم. این بنده خدا خبرنگاران دیگه نزدیک نیم ساعت هست اونجا زیر آفتاب مستقیم. بعضیاشون همونجور که میبینید رفتن روی نردبون، چندین و چند نردبون روی همدیگه گذاشتن برای اینکه بخوان تاثیر بهتری داشته باشن رئیس جمهوری آمریکا. و بعدم میایید میبینید اینور که در دفتر اتاق بیزیس باز است و آقای ترامپ هنوز مشاورینشون رو من میبینم که منتظرن. اونا هم بعضیشون دارن ساعتشون رو نگاه میکنن، منتظرن ببینن که چی شده. فقط در تایید صحبت‌های بچه‌ها که داشتن تحلیلگران هر دو تا صحبت میکردن، گزارش‌هایی که من توی این یکی دو ساعت گذشته هم شنیدم، ضمن اینکه یک مقام ارشد شورای امنیت ملی کاخ سفید هم با خبرنگاران صحبت کرده امروز صبح، جمله با ما راجع به این صحبت کرد که جمهوری اسلامی و روسیه اونجا حوزه نفوذ
نفوذشون کمتر خواهد شد. راجع به این صحبت کرد که این یک سرمایه‌گذاری عظیم از طریق شرکت‌های آمریکایی خواهد بود در اون کریدور زنگزور و همچنین اشاره کردن به اینکه ایالات متحده امیدوار است که آذربایجان حداقل پس از اینکه رئیس جمهورش امروز دیدار داشت آقای علیف با آقای ترامپ، پس از این ملاقات آذربایجان به پیمان ابراهیم بپیوندد، پیمانی که کشورهای مسلمان سنی بیشتر عرب تا حالا جزش بودن و آقای ترامپ میخواد به شدت این پیمان رو گسترش بدن. مطبوعات آمریکایی از جمله اکسیوس گفتن که این یکی از بزرگترین دستاوردهای دولت ترامپ است در 200 روز گذشته که به کاخ سفید آمده است و اشاره کردن به اینکه قدرت نفوذ روسیه، جمهوری اسلامی و چین رو در اون منطقه کاهش خواهد داد. باید دید در مورد آذربایجان آیا این که بخواد به پیمان ابراهیم بپیوندد در زمانی که آقای علیف در واشنگتن هست اتفاق خواهد افتاد، به خاطری که آذربایجان و اسرائیل با هم رابطه دارن، رابطه خوبی هم دارن، خیلی احتیاج به اون پیمان ابراهیم نداشتن، ولی خب اونم یه چیزی به صورت نمادین خواهد بود، دست آقای ترامپ رو بازتر خواهد کرد و در آخر هم همینجوری که تحلیلگران خیلی خوب ما هر دو تاشون اشاره کردند، مطبوعات آمریکا هم میگویند یکی از برندگان اصلی این داستان ترکیه است. ترکیه است که از این قضیه بسیار نفع برده است. ترکیه است که در طول چند هفته اخیر با آقای ترامپ دولتش به شدت راهیزنی داشته است برای که بخواهند این قرارداد را انجام بدن. بخش بزرگی از تجارتی که قرار است صورت بگیرد از طریق آذربایجان به ارمنستان میرود به ترکیه و ترکان نمیتوانند از این خوشحال‌تر باشند، به خاطری که نفوذ روسیه رو در این منطقه کم می‌کند، نفوذ جمهوری اسلامی رو در این منطقه کم می‌کند، حضور آمریکا رو گسترش می‌دهد، اجازه می‌دهد که ترک‌ها هم بتوانند در اون منطقه به اعمال نفوذ خودشون ادامه بدهند. ممنونم از تو آرش علایی در کاخ سفید. جایی که انتظار داریم تا لحظات دیگر نیکول پاشینیان نخست وزیر ارمنستان و بعد از اون رئیس جمهوری آذربایجان الهام علیوف برای امضای این توافق تاریخی وارد کاخ سفید بشن. در ادامه برنامه اگر فرصت بشه حتما دوباره سراغ آرش خواهیم رفت. رسانه آمریکایی پروپابلیکا در گزارشی نوشته موساد چگونه طی سالها با جذب نیرو از مخالفان جمهوری اسلامی کماندوهایی برای عملیات در خاک ایران آماده کرده که بر اساس این گزارش نقشی کلیدی در جنگ 12 روزه میان اسرائیل و جمهوری اسلامی ایفا کردند. در این گزارش اومده سحرگاه 23 خرداد گروه‌های متشکل از 70 کماندو از مخالفان حکومت ایران به رهبری یک جوان ایرانی به مراکز دفاع هوایی تهران حمله کردند. گزارش نوشته این افراد که از ایران و کشورهای همسایه توسط موساد جذب و آموزش دیده بودند با انگیزه‌های شخصی و سیاسی از جمله انتقام از سرکوب حکومت و وعده‌های مثل تحصیل در خارج یا کمک پزشکی به خانواده‌هاشون به این عملیات پیوستند. در ادامه این گزارش آمده حملات این کماندوها که بخشی از برنامه یک ساله موساد بود راه رو برای بمباران تأسیسات هسته ایران باز کرد و نیمی از موشک‌های بالستیک و 80% پرتابگرهای ایران رو نابود کرد. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا بیشتر به ما بگو این گزارش چه میگه؟ گزارش بسیار مفصلی هست، اختصاصی برای پروپابلیکا داره منتشر میشه. نویسندگان این گزارش یوسی ملمن هست و دن رواو، هر دو یک پادکستی هم دارند، پادکست موساد فایلز، که در اونجا هم فرداد راجع به این گزارش صحبت کردن، صحبت‌های شفاهی جالبی رو انجام دادن. ولی این گزارش مکتوب اولین بار داره در اونجا منتشر میشه و یک چکیده‌ای رو داره ارائه میده، مشخصا از شب اول حمله اسرائیل در خاک ایران که چطور هماهنگ شده بوده و چگونه این حمله رو اینها ترتیب دادن. مشخصا یک لانچر مهم موشک‌های بالستیک رو زدن و از طرفی اون باتری‌های دفاع هوایی جمهوری اسلامی مشخصا در اطراف تهران رو چطور اینها از رده خارج کردند. اون چیزی که برای اولین بار داره در اینجا افشا میشه این هست که دو تیم کماندویی دست به این کار زدند که مشخصا ایرانی بودند، یعنی یا ملیت ایرانی داشتند یا ملیت یک کشور ثالث که اشاره نشده که این کشور ثالث کدوم کشوره و اینکه این افراد چطور جذب شدن، چگونه موساد این افراد رو جذب کرده و بعد چطور آموزش دیدن. 5 ماه پیش از اولین شب حمله اسرائیل در خاک ایران این افراد از ایران خارج شدند. یکی از افرادی که در این میان اسمش، در واقع اون حروف اول اسمش سینته آمده، خیلی روی این گزارش متمرکز شده که این
فرد پیشینش چه بوده، چگونه توسط موساد استخدام شده و بعد 5 ماه پیش از این حمله از ایران خارج شده، به کشور ثالث رفته. اونجا متخصصان و کارشناسان اسرائیلی با اینها کار کردند، هم بهشون آموزش نظامی دادن، آموزش اینکه چطور از تجهیزات و ادوات نظامی بخوان استفاده بکنند، هم تست های متعدد روانی روی اینها انجام شده. به تناوب و تقریبا میشه گفت هفتگی روی اینها به لحاظ روانی کار کردن، ازشون آزمایش های دروغ سنجی با دستگاه گرفتند و فقط هم بحث مثلا کشور آذربایجان نیست، چرا که در این هفته های گذشته بسیار در شبکه‌های اجتماعی نام آذربایجان آورده میشد. در این گزارش گفته شده که آذربایجان، ارمنستان، ترکیه، هندوستان و تایلند 5 کشوری هستند که اسرائیل مشخصا درش به این افراد آموزش داره. و نکته دیگر که بسیار مهمه، تعداد بسیار زیاد این کماندو هاست. 2 تا تیم کماندویی، 2 تا مجموعه بزرگ کماندویی اون حملات رو ترتیب دادند که هر کدام از این گروه ها، هر یک گروه کماندویی شامل 14 تیم بوده. هر تیم هم درش بین 4 تا 6 نفر عضو بودند، یعنی یک چیزی حداقل بین 56 تا 84 نفر در اون حمله شب اول دست داشتند. عده‌ای بودند در اطراف تهران، اینها با حالا چه پهپاد و چه با موشک آمدند اون باتری ها یا اون سامانه های پدافند هوایی که در اطراف تهران هست. برخی از اینها رو حتی اسرائیل در حمله دومش هم مورد هدف قرار نداده بود، اینها رو از رده خارج کردند. یک مثال دیگر که گفته شده و گفتن بیش از حد انتظار کمک کرده به موفقیت عملیات در شب اول، از بین بردن یکی از لانچرهای موشک‌های بالیستیک بوده که میگند ایرانی ها و سران نیروهای هوایی جمهوری اسلامی بسیار ترسیدند از اینکه این لانچر رو که زدن، ترسیدند از اینکه اگر لانچر دیگری رو بخوان افشا بکنند ممکن بوده که باز هم اونها رو مورد هدف قرار بخوان بدن. گزارش بسیار جامعی هست و نکته دیگری هم که داره و به نظرم جالب اومد اینه که اون حمله اول رو مثل یک ارکستر فرض کردند. هم نیروهای امان سازمان اطلاعاتی نظامی اسرائیل هست، موساد و نیروهای هوایی، و بعد به هر کدوم از این تیم ها و مأموریت هایی که داشتند نام یک ترکیب موسیقیایی رو دادند و انگار که هر کدوم از اینها به تناوب یک آهنگ رو، یک سمفونی رو اون شب نواختند و اسرائیل تونسته عملیات خودش رو انجام بده. نکته مهم موفقیت موساد هست. در ترور دانشمندان هسته موساد بسیار نقش داشته، در زدن اهداف نظامی و سران سپاه به نظر میرسه که نیروهای امان، آژانس اطلاعات نظامی و نیروهای هوایی بسیار دست داشتن و واحد زومت هم یکی از واحدهای معروف موساد هست. کارش استخدام ماموران و جاسوسان خارجی است. در پیش از این هم بعد از داستان‌های المپیک مونیخ بسیار نقش داشتن در عملیات خشم خدا و این افراد از زومت هم بسیار در سالهای گذشته در ایران کار کردن و نیرو جذب کردن. فرداد. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ماست. آقای خلدی، می‌دونیم که سرویس‌های اطلاعاتی کشورهای مختلف از منابع محلی به کرات استفاده می‌کنند و کردن در گذشته، اما اینکه تا این اندازه در ظرفیت کاماندویی بخوان از اونها استفاده بکنن کمتر مسبوق به سابقه بوده و میتونه طبیعتاً خطراتی داشته باشه. چطور واقعاً اسرائیلی‌ها تونستن، اگر این گزارش درست باشه، چنین ریسکی رو بپذیرن که از منابع محلی نه فقط برای کسب اطلاعات بلکه برای انجام عملیات فیزیکی هم روی زمین استفاده کنن؟ خدمتتون دور میفرستم شما فرهاد گرامی و خدمت همه مخاطبان ایران اینترنشنال. خب من اینجا ناچارم یک کمی وارد صحبت تاریخ فعالیت‌های اطلاعاتی و امنیتی در دنیا و در تاریخ خاورمیانه بشم. آخرین باری که کاری مثل اون کاری که اسرائیل الان انجام داره میده در خاک ایران انجام شده در دوره جنگ جهانی دوم بوده، به وسیله نیروهای ویژه اطلاعاتی بریتانیایی که
کبیر به خصوص نیروهای SAS که اتفاقا اونها هم چند ملیتی بودن، از مردم کشورهایی بودن که توشون SAS فعالیت میکرده، جایی مثل نروژ وقتی که مجتمع آب سنگین آلمان رو که داشتن سعی میکردن بمب اتمی اونجا توسعه بدن هدف قرار میدن، ولی عمدهشون نیروهای نروژی بودن که با حضور البته اعلیحضرت پادشاه نروژ و ولیعهد وقت نروژ که در اسکاتلند به سر می‌بردن، اینها آموزش داده شدن برای اون عملیات محرمانه. ولی چیزی که هست این هستش که اون داره در طی جنگ جهانی دوم و در دوران اشغال کشوری مثل نروژ مثل آلمان نازی داره صورت میگیره. این چیزی که الان داره صورت میگیره به وسیله کماندوهای ایرانی الاصل یا ایرانی داره صورت میگیره در خاک ایرانی که تحت حکمرانی حکومتی هست که عملاً با ایران به عنوان یک کشور تحت اشغال داره به برخورد میکنه، با وجود اینکه ظاهراً این حکمرانی از خود ایران برخواسته. بنابراین باید گفتش که این یک انقلاب عظیمی است در بازدارندگی. خود شما در گزارش‌های مختلف در ایران اینترنشنال این رو در واقع پوشش دادید که این بازدارندگی، این نوع از بازدارندگی برمیگرده به سال 2015. ولی بقیده من تحولی که ما داریم درش می‌بینیم خیلی عظیم‌تره. یعنی ما می‌بینیم اسرائیلی که سعی کرد نقش میانجی رو بازی کنه، به جمهوری اسلامی در جنگ ایران و عراق اطلاعات بده یا یه سری مهماتی رو تسهیل بکنه به دست جمهوری اسلامی برسه، به طور کامل وقتی که جمهوری اسلامی حزب الله داره به وجود میاره، کارهای دیگه داره میکنه، اسلو کمک نکرد به اسرائیل، حتی ادامه قرارداد کمپ دیوید با مصر کمک نکرد، اسرائیلی ها تصمیم گرفتن که بازدارندگیشون رو چند بعدی و فضایی بکنن. یعنی از توان فیزیکی نامتعارف اتمیشون برسن به یک توان پهپادی نامتقارن، این رو توسعه دادن به در واقع یک بازدارندگی سایبری نامتقارن، توسعهش دادن به در واقع پیمان ابراهیم که یک بازدارندگی حقوقی هست و واقعا سیاسی حقوقی هست و واقعا موفق بوده و الان ما میرسیم به در واقع یک بازدارندگی ترکیبی نامتقارن که مجموعه‌ای هست از بازدارندگی روانی، اطلاعاتی و فیزیکی تخریبی. بنابراین به نظر من کارت به استخوان رسیده بود برای اسرائیل، به خصوص بعد از 7 اکتبر. من خیلی خوب یادم هست که در یکی از مصاحبه‌هایی که شما پیرارسال وقتی که اسرائیل بودین، یکی از مقامات اسرائیلی که پوششش میدادیم دقیقاً به این موضوع اشاره کرد که موجودیت اسرائیل به خطر افتاده و بعد ما میبینیم که در واقع به صورت دومینویی اهداف مختلف زده میشن تا اینکه ما میرسیم نهایتاً به اون چیزی که اسرائیلی ها بهش میگن سر مار و البته سر مار هنوز همونجوری که میدونیم به طور کامل زده نشد. آقای خلی، باز دوباره در زمینه عملیاتی ایران مثل ایالات متحده نیستش که 72 ملت باشه و یه نفر با پیشینه ایرانی یا روس یا مسلمان یا یهودی بتونه در نقش‌های مهم نظامی و سیاسی کاری انجام بده. تقریبا جامعه همگنی هست، تازه اون بخشایی هم که نیستن هم در حکومت راهی ندارن، یعنی سنی‌ها رو که راه نمیدن، یهودی‌ها هم همینطور. احتمالاً هر کسی که بوده مسلمان شیعه بوده و این چقدر کارو به نظرتون برای اسرائیلی‌ها سخت و پیچیده کرده، هم از نظر اعتماد هم از نظر اینکه بتونن اینقدر نفوذ پیدا بکنن روی زمین؟ خب یک کمی سخت و پیچیده کرده، ولی اگر تاریخ شفاهی کسانی که در CIA کار کردن، کسانی که در ساواک کار کردن، چند نفر از افسرهای برجسته ما که در حوزه امنیت خارجی برای ساواک کار میکردن به وسیله موساد آموزش دیدن، چند چیز رو میگن در مورد آموزش‌های موساد در دهه 1960. یکی اینکه وقتی که شما وارد یک شهر میشین، به خصوص شهرهای بزرگ، باید یاد بگیرین که توپوگرافی شهر رو اونقدر خوب بشناسین که احتیاج به نقشه نداشته باشین و بدون نقشه برین. فرهنگ مردم رو اونقدر خوب بشناسین که توپوگرافی شهر رو براتون حل بکنه. من فکر میکنم یک کاری که اسرائیلی‌ها کردن این هستش که از اون در واقع آموزش‌های قبل از اینترنتی، قبل از دنیایی که از طریق ماهواره و GPS به هم دیگه در واقع وجود داشت رو توسعهش دادن به کسانی که خشمگین هستن از دست جمهوری اسلامی
به صورت پناهنده یا مقیم توی کشورهای همسایه کشورهای اروپایی زندگی میکنن و اونچه که این نشون میده فقط این نیست که اسرائیل دارای مشروعیت معنوی نزد این ایرانی هایی هستش که ازشون استفاده کرده، بلکه میزان عدم مشروعیتی که جمهوری اسلامی داره تا بالاترین عناصری که همین الان در سپاه پاسداران در نیروهای اطلاعاتی جمهوری اسلامی ممکن است با همین کماندوها در ارتباط باشند و بقیده من این دو عنصر روانی رو اسرائیلی ها به خوبی تونستن ازشون استفاده بکنن برای اینکه این عملیات رو موفقیت انجام بدن و به نظر من این تازه آغاز ماجراست و پایان ماجرا هنوز ما بهش نرسیدیم. ممنونم. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. با تصمیم دولت نتانیاهو برای تصرف غزه مخالفت‌ها در داخل اسرائیل و در سطح بین‌المللی شدت گرفته. رئیس کمیسیون اروپا گفته این تصمیم باید بازنگری بشه و رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل هم هشدار داده که این اقدام جان گروگان‌ها رو به خطر میندازه. در همین حال تصاویر ماهواره‌ای از تحرکات گسترده نظامی در اطراف نوار شهر غزه گزارش میدن. آلمان گفته فعلا هیچ صادرات تسلیحاتی به اسرائیل رو که شاید در نوار غزه استفاده بشه متوقف میکنه. در همین حال بنیامین نتانیاهو گفته هدف اسرائیل تصرف غزه نیست بلکه آزادسازی غزه از دست حماس و ایجاد یک دولت مسالمت‌آمیزه. ارتش این کشور گفته عملیات در غزه 3 ماه طول خواهد کشید. اردوان روز به خبرنگارمون از واشنگتن به ما پیوسته. اردوان، از یک طرف از منظر آقای نتانیاهو به نظر این تنها گزینه است برای پایان دادن به حکومت حماس در غزه، از طرف دیگه مخالفت‌ها بسیار گسترده است علیه او، نه فقط در بیرون از مرزهای اسرائیل بلکه در خود فضای سیاسی داخلی اسرائیل. مخالفین آقای نتانیاهو از اصطلاح راهبرد سیاه‌چاله دارن استفاده میکنن. میگن پس از آغاز این عملیات در واقع مسیری ایجاد خواهد شد که رسیدن به یک هدف قطعی، آن چیزی که آقای نتانیاهو حتی داره اظهار میکنه، یعنی مسئله پاکسازی غزه و به دنبال رسیدن به یک دولت در واقع بجز دولت تشکیلات خودگردان و نیروهای حماس، همه اینها میتونه به این زودی‌ها محقق نشه، به دلیل اینکه آنچه که اتحادیه اروپا امروز داره مخالفتش رو اعلام میکنه اینه که وضعیت موجود یه وضعیت در تضاده. از طرفی نیروهای ارتش اسرائیل کاملا در حال محاصره هستند و در حال عملیات هستند و از طرف دیگه آقای نتانیاهو میگه که به دنبال گرفتن غزه نخواهد بود. روشن نیستش که دولت بعدی که پیشنهاد آقای نتانیاهو هست دقیقاً چه جور دولتی خواهد بود. ما طرح‌های مختلفی رو پیش از این شنیده بودیم، از جمله یک دولت سکولار و یک دولت تکنوکرات که پیشنهاد مصری‌ها بوده. خودگردان، تشکیلات خودگردان هم پیشنهاداتی داشت در این مورد. اما حالا طرح آقای نتانیاهو که در یک نظرسنجی فقط 27% نظرسنجی رو به خودش اختصاص داده بود که اسرائیل منطقه رو بگیره، روشن نمی‌کنه که چجور عمل خواهد کرد. حالا اتحادیه اروپا هم نسبت به این قضیه معترض هستش. این طرح کابینه امنیتی باعث این شده شورای اروپا اتحادیه اروپا رو به این مسیر ببره که اول باید روشن بشه که اونها چه تصمیمی برای مسئله انسانی اونجا خواهند گرفت. ما میدونیم غزه در یک محاصره طولانی است، کمک‌های غذایی در اونجا با حداقل امکان و فقط از طریق نیروهای آمریکایی به منطقه ارسال شده و حالا اتحادیه اروپا تاکید میکنه که ضمن متوقف کردن تسلیحات، ارسال تسلیحات از سوی آلمان، گفته که باید اسرائیل وضعیت زندگی مردم عادی رو در غزه در نظر بگیره. اسپانیا، دانمارک، هلند، فنلاند هم بر این تاکید دارن که بهتره به دنبال همون طرف ایده دو کشوری برن، در واقع شرایط جوری ابراز ایجاد بکنن که با کمترین هزینه انسانی باشه. چینی‌ها هم نسبت به این مسئله ابراز نگرانی کردن، همچنین عربستان و سعودی و اردن هم این عملیات محکوم کردن. اونها هشدار دادن که این میتونه تبدیل بشه فاجعه بزرگ و عملاً جان گروگان‌ها را هم به خطر بندازه. مصری‌ها هم برای این مسئله تاکید کردن که میتونه یه خطر باشه. همونجور که میدونیم به خانواده‌های گروگان‌های اسرائیل هم که همین الان فکر می‌کنم هنوزم در مقابل منزل آقای نتانیاهو باشن، اونها میگن چنین عملیاتی رقم زدن مرگ تمام گروگان‌ها و در واقع ایجاد یک بنبست بزرگ غیر قابل حل باشه. ممنونم از تو اردوان روزبه، خبرنگارمون در واشنگتن. مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول به ما پیوسته. آقای فرهمند، اعتراض‌ها رو درک می‌کنم، ولی فارغ از اینکه یک نفر در مورد آقای نتانیاهو چه فکر بکنه که می‌دونیم نگاه هم در مورد او بسیار
رنگارنگ است، اگر واژه بهتری پیدا نکنم براش. اگر اما او چنین کاری نکنه و غزه رو کنترلش رو به طور کامل از حماس نگیره، این عملیات در نهایت شکست خورده خواهد بود برای او، اینطور نیست؟ با سلام با شما و بینندگان گرامی، دقیقا همینطوره. سرنوشت سیاسی آقای نتانیاهو به جنگ غزه بستگی داره و این تصمیمی که آقای نتانیاهو گرفته به نوعی فرار به جلوست. آقای نتانیاهو الان با این پرسش بزرگ روبرو شده که خب این وضعیت فعلی رو تا کی میخواد ادامه بده؟ یعنی غزه رو محاصره کردن و به هدفشون هم نرسیدن، یعنی باید حتما یک هدف تازه‌ای برای این جنگ تعریف کنه. با این وضعیت فعلی، فشار فراوان خارجی و داخلی که روش هست، مفری که برای خودش پیدا کرده این هستش که هدف تازه‌ای تعیین کنه که بگه حالا ما به اون هدف می‌خوایم برسیم، می‌خوایم که کنترل غزه رو در دست بگیریم و اونجا یک حالا نمیشه اسمش گوش داشت دولت، بلکه یک اداره‌ای ما در اونجا مستقر کنیم برای اداره مدنی این غزه که خودش هم گفته که این اداره نه از حماس خواهد بود و نه از تشکیلات خودگردان فلسطینی. توضیح بیشتری هم نداده که چه کسانی میخوان با چنین اوصافی غزه رو کنترل کنن. مسئله این نیستش که حالا این همینجا پرانتز باز کنم، به نظر شما چه گروهی، چه کشوری پتانسیلش رو داره؟ آیا مثلا قطری ها، اماراتی ها، سعودی ها میتونن گزینه‌ای باشن؟ ببینید الان خب پیشنهادهای قبل هم داده شده بود که یک ترکیبی از کشورهای مختلف مسلمان، به خصوص کشورهایی که مؤثرن مثل ترکیه، مصر، عربستان، قطر توی این نقش داشته باشن، ولی اینها حرفایی است که الان صحبت کردن دربارش خیلی زوده و اساساً بلا موضوعه، چون یک هدفی است که چگونگی رسیدن بهش الان مسئله است. هدف سهل الوصولی نیستش. یعنی این هدفی که آقای نتانیاهو تعریف کرده مستلزم این هستش که جنگ در غزه شدت بیشتری بگیره، چون حالا دیگه میخوان که سربازای اسرائیلی برن و در داخل غزه بمونن. مسئله دیگه محاصره نیست. شما در نظر بگیرید مانند گذشته‌های قدیم، گذشته‌های دور که میرفتن یک شهری رو می‌خواستن بگیرن، محاصرهش می‌کردن اونقدر تا اینکه مردم اون شهر اونقدر از گشنگی و تشنگی قواشون تحلیل میرفت، نمیتونستن مقاومت کنن و سرانجام ضعیف میشدند و یا خودشون پرچم سفید بالا میبردن یا اینکه نیروی مهاجم میتونست به راحتی وارد شهر بشه و اونجا رو اشغال کنه. همین راهبرد هم آقای نتانیاهو در پیش گرفته، ولی خب الان مانند گذشته‌های دور این کار ساده‌ای نیست. اعتراض بهش میشه و در قرن 21 با این روش‌های قرون وسطایی سخت عمل کردن و به خاطر همین هم آقای نتانیاهو اومده و حالا میخواد زمان اون رو دیده که بره تو، ارتشش بره داخل و به شکلی که بمونه، نه اینکه صرفا با بمباران و پهپاد و موشک و اینها عملیاتشو پیش ببره. چگونه میخواد در یک جمعیت 2 میلیونی که همه اینها سینه‌هاشون لبریز از کینه نسبت به اسرائیلی هاست و این جهنمی رو در 2 سال گذشته زندگی کردن، با اینها چگونه میخواد اینا رو اداره بکنه؟ چگونه میخواد که با اینها مستقیم روبرو باشه؟ چون خودش هم گفته که میخواد که امر کمک رسانی اونها رو به عهده بگیره. اینها هدفهای بسیار دست نیافتنی و بسیار پرهزینه است. به خاطر همین هم ما داریم میبینیم که این همه اعتراض داره بهش میشه از طرف دوستان خود اسرائیل که چنین کاری یک فاجعه بشری بسیار بزرگتری رو رقم میزنه. اما آقای نتانیاهو اولا رقم زدن فاجعه بشری براش به نظر میرسه سابقهش اینو نشون داده خیلی چیز مهمی نیستش و مهم براش آینده سیاسیشه و اگر این کارو نکنه خواهناخواه در برابر این پرسش قرار میگیره که پس چرا این جنگ رو تمومش نمی‌کنی؟ چرا الان رها نمی‌کنی؟ چرا دست از محاصره غزه بر نمی‌داری و این فاجعه بشری خاتمه نمیدی؟ برای اینکه فرار کنه از پاسخ به این سوال، این راهو جلو گذاشته که حالا میخواد بره و داخل غزه بره که بمونه و یک جنگ رو وارد مرحله تازه‌ای بکنه. خیلی فرصت کمی داریم، در 30 ثانیه اگر بگید چرا تشکیلات خودگردان رو بازی نمیده؟ چون اساسا قبول نداره تشکیلات خودگردان رو، اینو بارها تاکید کرده بهش. ممنونم. از 30 ثانیه هم کوتاه‌تر بود. ممنونم از شما مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم دوباره ببینید. تا هفته آینده و برنامه بعدی، بدرود.